سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوارم از جایی که هستین جور سلامت باشین. تشکر میکنم از شما عزیزان که ویدیو را بر دیدن انتخاب کردین. امیدوارم که ویدیو مورد توجهتان قرار بگیره. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار زیبا از جان صابری است که به اجازه خودشان میریم و این آهنگ زیبا را به توان خودم البته آموزش میدم. این ویدیو به انتخاب چندین دوست ما آماده میشه. میریم شروع میکنیم دوستای عزیز. و با این چشمانی که دارد به خدا میکشدم. متاسفانه در قسمت شعر کمپوزیشنش من معلومات ندارم. امیدوارم که خود جان صابری و یا اگر کسی دیگه که میفهمه برای ما معلومات بدن که این شعر زیبا و این کمپوزیشن زیبا از کی است. ما این آهنگ زیبا را میخوایم که از کرچ خود جان صابری بخونم. این آهنگ زیبا در میجر اسکیل جور شده، مربوط تات بلاول است. یعنی که از این مینوت ها این آهنگ جور شده. انترو و انترلود آهنگ یک رقم است و در انترلود شما ببینید دوستای عزیز که تیور ما استفاده میشه. دیدین که سا، ری، گا، ما اینی شتم است و این تیور ما. در ملودیش اینمی تیور ما هم استفاده میشه. امیدم را یک انگشت اول به نشان میتم. یعنی میگیم پا ما پا، یک توتش، خب این حال عدو توتش ما امروی 5 انگشت نشان میتم. اینمی انترو و انترلود آهنگ است. خب بعد از انترو آهنگ باز دوباره در اینمی ای میجر کورد استارت میشه و از اینجا آستایی شروع میشه. آستایی از پر شروع میشه ولی از پی از این پر شروع نمیشه، از این پر شروع میشه، از لاور اکتف. شما ببینید این اتر کورد است. اینمی کورد ماست که ای میجر کورد است که ما پر در 2 اکتف گرفتیم اینطور. او به این چشمانی که داره، او به این چشمانی که داره به خدا میکشدم، به خدا میکشدم. شوله پنهانی که داره ز حیا میکشدم، به خدا میکشدم. اینمی آستایش از دوستای عزیز. حالا من رو یک انگشت نشان میتم. او با این چشمانی که داره به خدا میکشدم، به خدا میکشدم. شوله پنهانی که داره ز حیا میکشدم، به خدا میکشدم. او به این چشمانی که داره، او به این چشمانی که داره به خدا میکشدم، به خدا میکشدم. شوله پنهانی که داره
خدا میکشدم. بعد از انترو آهنگ دوباره دمی ای میجر کورد استارت میشه و دوباره امو انتروی آهنگ نواخته میشه. پس آهنگ دوباره در اینمی ای میجر کورد استارت میشه و انتره آهنگ همچنان از پس شروع میشه، ولی این دفعه از پای لاور اکتیف شروع نمیشه، از پای میدل اکتیف شروع میشه. دیده گم گشته هوس، دیده گم گشته هوس، نازنین پر هوس است، نازنین پر هوس است. اینمی قسمتش نو است. قسمت دیگهش باز امو تکرار آستایی است. مایده امرا یک گوش نشان میتم. دیده گم گشته هوس، دیده گم گشته هوس، نازنین پر هوس است، نازنین پر هوس است. گوهر اوریانی که دارد ز حیا میکشدم، با خدا میکشدم. این تمام آهنگ بود دوستای عزیز. امیدوارستم که وحید جان صابری و همچنان شما عزیزان بیننده کاستی های این ویدیو را لطفاً با بزرگواریتان ببخشید. ریتم ای آهنگ 4/4 تایم سیگنیچر از دوستای عزیز. میریم و ما ایره در قطغنی تمرین میکنیم.